تصور کنین دنیایی که در اون زنان در پشت پرده قدرت شاهان رو هدایت می‌کردن و سرنوشت امپراتوری‌ها در دستاشون بود. امروز می‌خوایم به دنیای ملکه‌های مادر و زنان دربار اشکانی سفر کنیم. زنانی که نه تنها قلب شاهان رو در دست داشتن، بلکه با سیاست و نفوذشون تاریخ رو شکل می‌دادن. از ملکه رینو تا موزا، از شاه دخت‌هایی که با ازدواج‌های سیاسی مرزهای امپراتوری رو مستحکم می‌کردن تا زنان ایالات محلی، همه نشون میدن که زنان دربار اشکانی نه تنها نقش تزیینی نداشتن، بلکه حلقه‌های حیاتی شبکه‌های قدرت و نفوذ بودن. در این ویدیو با هم به دنیای قدم می‌ذاریم که کمتر کسی درباره اون شنیده، جایی که القاب، کتیبه‌ها، نقش برجسته‌ها و سکه‌ها داستان قدرت، سیاست و زندگی زنان خاندان سلطنتی اشکانی رو روایت می‌کنن. داستان زنانی که با سیاست، هوش و شجاعتشون مسیر تاریخ رو تغییر دادن. دوستان، این قسمت دوم ملکه ها و زنان سلسله اشکانیه. اگه قسمت اول رو ندیدید پیشنهاد میکنم برگردین و اون قسمت رو هم ببینید. لینکش رو قسمت توضیحات یا دیسکریپشن براتون میذارم. درود دوستان، من ارسلان هستم و منم بهاره. به کانال رئال هیستوری خوش اومدید. همونطور که از الواح بابلی میشه فهمید، ملکه‌های مادر تو دربار جایگاه خیلی مهمی داشتن. مثلا یک کتیبه هست که توش نام رینو، مادر فرهاد دوم و یه زن دیگه به نام ایشتار، مادر فرهاد سوم دیده میشه. طبق منابع تو سال 137 قبل از میلاد مهداد اول فوت کرد و چون پسرش فرهاد دوم هنوز سن کمی داشت و نمیتونست خودش رو به سرداران و امیرانی که پدرش تو جنگ‌ها همراهی کرده بودن تحمیل کنه، مادرش رینو مجبور شد برای مدت کوتاه نقش نایب السلطنه رو بر عهده بگیره. چیز جالب اینه که تو منابع تاریخی اون دوره هیچ گزارشی از آشوب یا کشمکش سیاسی دیده نشده. بنابراین میتونیم نتیجه بگیریم که رینو توی این مدت کارش رو خیلی خوب انجام داده و تونسته جلوی شورش‌ها و جنگ‌های داخلی رو بگیره. تو الواح میخی بابلی نام رینو اینجوری ثبت شده: ارشک و مادرش رینو شاهان. نکته مهمش اینه که واژه شاهان به صورت جمع اومده، یعنی منظور فقط ارشک نیست و مادرش هم با عنوان شاه همراهش حساب می‌شده. یه نکته دیگه هم اینه که تو اسناد بابلی اسم هیچ کدوم از شاهان اشکانی نیومده و فقط از لقب ارشک استفاده شده. بنابراین مشخص میشه که این سند متعلق به فرهاد دوم بوده، کسی که بین سالهای 137 تا 129 قبل از میلاد حکومت میکرده. از همین طریق میتونیم بفهمیم که رینو هم در همین دوران فعالیت داشته. تو این کتیبه رینو با لقب مادر شاه شناخته شده. اسمش حتی تو بعضی اسناد حقوقی مکشوفه از اروک هم دیده شده. اما چون تاریخ دقیق کتیبه اشکانی از بین رفته و تاریخ سلوکی ها هم ناقصه، هنوز اجماع کاملی برای تاریخ گذاری وجود نداره. یه نکته جالب دیگه هم هست. تنها زنی که همزمان هم ملکه مادر بوده و هم ملکه دربار زنی به نام موزا بوده که دلیلش هم ازدواج با پسرش بوده. مادر فرهاد سوم هم جزو ملکه های مادر مهم محسوب میشه و تو کتیبه های بابلی بهش اشاره شده. متن کتیبه میگه ملکه ایشتار ارشک شاه شاهان و ایشتار مادرش ملکه. تو این کتیبه بخش اول اسم ملکه محو شده، ولی با توجه به اسم ایشتار که الهه‌ای بین النهرینیه به نظر میرسه این ملکه اهل بین النهرین بوده. به نظر میرسه خواهران و دختران شاه که ما اینجا بهشون میگیم شاه دختها، به خاطر رابطه خونی با شاه جایگاه خیلی ویژه‌ای تو دربار داشتن. نقش این زنان بیشتر تو ایجاد یا تقویت روابط بین دولت‌ها یا همگرایی شاه با بزرگان اشکانی بود. مثلا فرهاد سوم برای اینکه روابطش با ارمنستان مستحکم بشه، دخترش رو به پسر پادشاه ارمنستان تیگران داد. یا دختر فرهاد چهارم هم برای تحکیم روابط سیاسی همسر تیگران شد. حتی مهداد اول بعد از اینکه دیمیتریوس دوم شاه سلوکی رو دستگیر کرد، دخترش رودگونه را به ازدواج اون درآورد تا دیمیتریوس بتونه نقشی مطابق با اهداف شاهان پارت ایفا کنه.
بعد از ملکه ها و ملکه های مادر باید به زنان غیر عقدی یا همخوابگان شاه اشاره کنیم. این زنان در سلسله مراتب پایین‌تر قرار داشتند. منابع یونانی و رومی به وجودشون اشاره کردند. هرچند اسمشون مشخص نیست و فقط با لقب بانو ازشون یاد شده. این زنان معمولاً از طریق اتحاد سیاسی یا به عنوان اسیر یا هدیه وارد دربار شاه می شدند. گاهی اوقات هم ممکن بود زنی غیر عقدی نزد پادشاه محبوب بشه و جایگاه بالاتری پیدا کنه که موزا نمونه بارزشه. علاوه بر موزا، طبق اسناد موجود، مادر بلاش اول و زن اردوان سوم هم همخوابه های یونانی بودند. امپراتوری اشکانی از ایالات مختلفی تشکیل شده بود که هر کدام به صورت ملوک الطوایفی اداره می شدند. یکی از ایالات مهم ایلمایی بود که در جنوب غربی ایران قرار داشت. اطلاعات دقیق درباره وضعیت زنان در این ناحیه کمه، اما بر اساس سکه شناسی و نقش برجسته‌های مکشوفه از ایزه می‌دونیم بعضی زنان نفوذ زیادی داشتند. یکی از این زنان ملکه آنزازه، همسر کامناسکرس دوم بود. تصویر او همراه همسرش روی سکه‌ها ضرب شده که حدوداً مربوط به سال 81 قبل از میلاد و متأثر از سکه‌های سلوکی مثل دیمیتریوس و لاودیکه بود. قبل از این تصویر فرهاد پنجم و موزا هم روی سکه‌ها چاپ شده بود. ملکه آنزازه همچنین تو نقش برجسته تنگزیر ایزه دیده میشه. تو این نقش 4 نفر کنار هم دیده میشن که هر کدوم پیاله‌ای در دست دارن. آنزازه کنار همسرش و در سمت چپ صحنه قرار داره. با توجه به کتیبه‌ای که روی نقش برجسته حجاری شده قابل شناساییه. این نشون میده که زنهای درباری در قلمرو ایلیمیایی جایگاه مهمی داشتند. حتی پشت سکه‌های اورود پنجم سال 150 میلادی که از شاهان محلی ایلیمیایی هست، تصویر زنها دیده میشه. احتمالاً پادشاه چند همسر داشته، چون شواهدی که نشون بده این زنها الهه بودن وجود نداره. همچنین روی سکه‌های اورود ششم سال 155 میلادی و اورود هفتم سال 160 میلادی از دیگر شاهان محلی هم تصویر زنها دیده میشه. نکته جالب اینه که روی سکه ها فقط نام شاهان آورده شده و برخلاف سکه های کامناسکرس که نام آنزازه هم ذکر شده، نام ملکه های دیگه ذکر نشده. به نظر میرسه تو دربار شاهان محلی ملکه های مادر هم اهمیت زیادی داشتند، شبیه دربار شاهان. از اسناد باقی مونده نام 2 ملکه مادر مربوط به ایالات هاترا و آدیابن ذکر شده. یکی از این ملکه‌ها هلنا بود که جزء معدود ملکه‌های مادره که تو متون تاریخی ازش یاد شده. او همسر مونوبازس و مادر ایزاتس، حاکم ایالت آدیابن به مرکزیت اربیل کنونیه. فلاویوس مورخ ارمنی داستان یهودی شدن این زن و اقداماتش رو شرح داده. طبق روایت او، هلنا به وسیله بازرگانی یهودی به دین یهود در اومد و حتی پسرش رو هم به تغییر دین ترغیب کرد و در این کار موفق شد. نفوذ او بین سران آدیابن آنقدر بود که بعد از مرگ همسرش ایزاتس رو به تخت نشوند. تو کتیبه‌های آرامی هاترا نام سمیا همسر سندروق حاکم هاترا هم ذکر شده. همچنین در بین کتیبه‌ها نام دوشفری دختر سندروق دوم هم آمده و از او با لقب بانو یاد شده. مجسمه‌هایی هم برای یادبود او و دخترش سمی در سال 138 میلادی برپا شد. اگر محتوای این کانال رو پسندیدید و دوست داشتید و تا به حال کانال رو سابسکرایب نکردید، لطفاً کانال را سابسکرایب کنید. لایک و کامنت هم یادتون نره. تو کتیبه‌های بابلی و چرنوشته‌های اورامان می‌بینیم که ملکه‌ها چه ملکه مادر و چه همسر شاه هر کدوم حداقل یک لقب داشتند. همسر رسمی شاه معمولاً با لقب ملکه خطاب می‌شد که در بابلی شراتو و در یونانی بازیلیسا یا بانو و در بابلی بلتو گفته می‌شد. تو دنیای هلنیستی هم این لقب دادن به همسر شاه، دختران شاه و بعضی ملکه‌های مادر با عنوان بازیلیسیا رایج بود. جالب اینه که بعضی زنان علاوه بر لقب همسر، لقب خواهر شاه هم داشتند.
مثلا سیاکه و آزاته همسران مهرداد دوم و ایسپوبرزا همسر اورود اول از این دسته هستند. بعضی زنان مثل رینو مادر فرهاد دوم و ایشتار مادر فرهاد سوم فقط با لقب مادر و ملکه یاد شدند. در اسناد بابلی آشیاباتور همسر گودرز لقب‌های همسر و بانو داشته و پیر یوستانا همسر فرهاد سوم لقب‌های همسر و ملکه داشته. در اسناد یونانی هم لقب همسر برای اوبولنا و تلونیکا ذکر شده. لقب موزا هم روی سکه ها به شکل شهبانو و شهبانوی بانوان ثبت شده. به نظر میرسه در دوره اشکانی چند زن همزمان میتونستن لقب ملکه داشته باشن که دلیلش هنوز مشخص نیست. مقایسه این اسناد با دوران هخامنشی و سلوکی نشون میده که اطلاق لقب به زنانی که جایگاه بالاتری داشتن معمول بوده و باعث تمایز بین زنان در دربار می شده. با این حال به دلیل کمبود منابع هنوز مشخص نیست که آیا همه زنان سلطنتی لقب خاصی داشتن یا نه. تو هاترا هم که گاهی زیر سلطه پارتها و گاهی رومیها بود، همسر سندروق صرفاً با نام و لقب سمیا مادر ولیعهد معرفی شده، در حالی که دوشفری دختر سندروق با لقب بانو یاد شده. نویسندگان یونانی و رومی هم وقتی در جریان وقایع سیاسی به زنان شاهان اشاره کردند، غیر از موزا نام دیگری ذکر نکرد. با توجه به کمبود منابع، اطلاعات دقیقی از میزان فعالیت سیاسی و اجتماعی زنان اشکانی در دست نیست، اما از منابع باقی مونده میشه برداشت کرد که زنان اشکانی وقتی به نیروی محرکه سیاسی تبدیل میشدن که پسران یا شوهرانشون ضعیف بودند و تحت نفوذ اونها بودند. موزا و رینو نمونه‌های بارزش هستند. زنان شاهی برای رسیدن به مقام بانوی اول مملکت تلاش میکردند، از جمله اینکه دل شاه رو به دست بیارن، با زنان رسمی و غیر رسمی دیگه رقابت کنن و برتری خودشون رو نشون بدن. بعد از این مرحله با انتخاب پسرشون به عنوان جانشین مشروع شاه به قدرت مطلقه در حرم دست پیدا می‌کردند. بعضی زنان پا رو فراتر می‌ذاشتن و سعی می‌کردن روی شاه و بعد پسرش نفوذ کنند. نمونه آشکار این الگو موزا هست. موقعیت زنان در دربار به عوامل زیادی بستگی داشت: شأن و منزلت خانوادگی، ملیت، سن، موقعیت سیاسی، شخصیت و صلاحیتشون، جایگاه سایر زنان، علاقه شاه و فرزندانی که به دنیا می آوردن، به خصوص فرزندان پسر. خواهران و زنان شاه نقش مهمی هم در انعقاد پیمانهای سیاسی با شاهان محلی، نجیب زادگان اشکانی و بیگانه داشتند و شبکه‌ای ایجاد می‌کردند که نوجوای قدرتمند رو به خاندان شاهی پیوند می‌داد. زنان خاندان شاهی حتی در ملأ عام ظاهر می‌شدند. شاهان حتی زنان حرم رو با خودشون به نبرد می‌بردند تا به اباحت خودشون اضافه کنند. این رسم تو شاهان محلی و نجیب زادگان اشکانی هم رایج بود. مثلا در جنگ سورن با کراسوس، سورن که بعد از شاه از لحاظ ثروت و نسب در جایگاه دوم بود، 200 عرابه حامل زنان صیغه‌ای همراهش بود. البته این حضور گاهی پیامدهای خطرناکی هم داشت، چون وقتی احتمال اسارت زنان به دست دشمن میرفت، شاهان ترجیح میدادن خودشون اهل حرم رو به قتل برسونن. به گزارش خاراکسی، فرهاد چهارم هنگام نبرد با تیرداد، وقتی بیم اسارت اهل حرمش به دست دشمن میرفت، همه را از دم تیغ گذروند. ورود عناصر پادشاهی سلوکی به دربار اشکانی رو میشه از طریق درج اسم همسران و مادران شاه در اسناد رسمی، اطلاق القاب و تصویر اونها روی سکه ها مشاهده کرد. همچنین حضور خانواده شاهی تو سفرهای شاه، کاروانها و لشکرکشی ها ادامه سنت دیرینه خاور نزدیک بود. زنانی که امروز از اونها حرف زدیم نشون دادن که قدرت همیشه در دست شمشیر و تاج نیست، گاهی در نفوذ، سیاست و هوش نهفته. ملکه ها، مادران شاه و شاه دختهای اشکانی ستونهای پنهون تاریخ بودند که مسیر امپراتوری ها را شکل دادند. اگر از این سفر تاریخی به دنیای زنان خاندان سلطنتی لذت بردید، ویدیو را لایک کنید و نظرتون را با ما به اشتراک بذارید. برای دیدن داستان‌های کمتر شنیده شده تاریخ ایران و جهان، کانال ما را سابسکرایب کنید تا هیچ ویدیویی را از دست ندید.
منبع ما در این ویدیو مقاله زنان خاندان سلطنتی در دوره اشکانی نوشته مژگان خان مرادی می باشد. بهروزگار و شادکام باشید.